قماندان قلاردوی مزار در مراسم بزرگداشت از میلاد خجسته سرور کائنات حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در جوزجان میگوید با تشکیل یک اردوی منظم از میان جوانان، نیروهای امارت اسلامی و سربازان پیشین اجازه یورش و اشغال را دوباره به هیچ کشور نمیدهند. و گفته قماندان قلاردوی مزار این نیروها پس از آموزش با یونیفرم و سلاح‌های سبک و سنگین مجهز می شوند و امنیت ولایت‌ها و ولسوالی‌های شمال را تأمین می نمایند. به خاطر تأمین امنیت، به خاطر نظم عامه، به خاطر حق و حقوق مسلم همه مسلمان‌ها این وزارت‌ها از طرف امارت اسلامی تشکیل شده. روزانه و شب روزه مسئولینشان مصروف خدمت و ترتیب تنظیم بندی است. قماندان قلاردوی مزار می‌افزاید رهبران امارت اسلامی در دشوارترین شرایط در برابر اشغالگران با اندکترین امکانات و اراده قوی رزمیدند که این پیروزی به بهای جان هزاران شهید روی کار آمده است. ملا محمد عمر آخوند نور الله مرقده 12-13 ساله در دورترین ساحه افغانستان، در سختترین ساحه افغانستان، دور از فرزند اولاد و اهل و عیال، دور از آسایش و آرامش، در غار و کوه و کنار افغانستان همه سختی ها را متحمل شدن و لیکن قبول غلامی را نکردن. مسئولان امنیتی جوزجان میگویند نظام کنونی در پی شجاعت و پایمردی مجاهدین امارت اسلامی و همکاری مردم روی کار آمده است و برای حفاظت و حمایت از آن همه مردم مسئولیت دارند. اطمینان می‌دهیم که ان شاء الله تعالی امارت اسلامی و مسئولین امنیتی آن شب روز در خدمت شما ملت قرار داشته از آبرو و عزت و از ناموس شما حراست می‌کند.